بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا. با عرض سلام مجدد به ادامه ترجمه تشریحی آیات قرآن از سوره انفال با سوره شماره 47 آغاز میکنیم. امیدوار هستیم که این برنامه ها مورد قبول و استفاده شما قرار بگیرد. توصیه شد که در بین برنامه ها که بیننده بیشتری دارد به شرایط مشکلی که مواجه هستیم از هر طرف اشاره بکنیم و مسئولیت بیننده ها رو به اطلاع اونها برسانیم که این یک وظیفه شرعی است برای همه شما که در کار به ثمر رسیدن ترجمه قرآن، ترجمه صحیح، حالا خیلی من دیگه باید صریح باشم دیگه، در مقابل ترجمه هایی که صحیح نیست و قرآن رو وارونه معرفی میکند، این ترجمه صحیح که با خون دل انجام شده این بتواند که وارد بازار بشود و از تکنولوژی جدید استفاده بشود و در همه جهان پخش و پراکنده بشود و با کمک های ناچیز شما میتواند که این حرکت انقلابی و تاریخی به منصه ظهور برسد. همه بینندگان در حد توان خودشون هر چقدر که هست باید برای این کار همکاری کنن. اونهایی که قبول دارن قرآن رو، اونهایی هم که با قرآن کاری ندارن که بسیار خوشبخت هستن، خدا پشت و پناه اونها هم باشه، از اونها هم انتظاری نیست، ولی روی سخن من با کسانی است که ترجمه صحیح قرآن رو یک امر الزامی میدانن و الان این همه کار شده، این همه عمر گذشته شده، ولی ضعف مالی خود من اجازه نمیده که بیش از این پیش برم و خطر توقف کامل فعالیت های ما وجود داره، به خصوص در دو ماه گذشته که ما از همه امکانات خودمون استفاده کردیم و مقدار زیادی هم مغروز هستیم که بتوانیم که روزهای پشت سر هم برنامه هایی که داشتیم نزدیک به شاید در دو ماه و نیم گذشته نزدیک به 500 ساعت برنامه تولید شده و هزینه های تهیه این برنامه ها واقعا کم از شکن هست. به هر حال برای کسانی که امکان یاری دارن با این پروژه ها انتظار می رود که به قدر توانشون با این کار همکاری کنند. خانم رشیده می نویسند که با عرض سلام و احترام برای استاد محترم همکارانشان، یک سوال دارم. قسمت شق صدر از حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که دو مرتبه شده آیا در قرآن بیان شده؟ چون بعضی ها به شق و صدر یقین ندارند. به طور کلی چه در قرآن آمده باشد چه نیامده باشد، موضوع محکمات و متشابهات در قرآن به تفصیل توسط این برنامه توضیح داده شده. در قرآن به فتح و صدر اشاره شده که ما سینه پیامبران رو باز میکنیم و در واقع در گشایش و در فتح سینه اونها آیات نصب میشه. از نظر استخراج محکم از این متشابهات قرآن، طبعا اصطلاح باز شدن سینه یا شکفته شدن سینه یا شکافته شدن سینه، یعنی ترک محدودیت و در واقع
اینکه کلام خدا و الهام خدا و وحی خدا قلب رو میگشاید و بر اون وارد میشود، یک چنین تعابیری چه در فتح الصدر چه در شق الصدر، اما به صورت مستقیم اگر این معنا رو بدهد که خداوند قلب محمد رو از سینه‌اش جدا میکنه و بعد میبره و این رو پاره میکنه و بعد چیزی به اون اضافه میکنه و برمیگردونه و در سینه او کار میگذاره، اینها هیچ کدامشون نمیتواند که مفهوم تحکیمی داشته باشه در قرآن، ولی بیشتر به صورت داستانهایی است که در قالب متشابه میشه اینها رو نگه داشت و ازش از این مثالها استنباط معنا کرد که معنایی که میتواند محکم باشد چگونه معنایی است، که معناش همون باز شدن قلب و در واقع پذیرا شدن صدر رسول اکرم به دریافت وحی الهی است. بیننده دیگری سوال کردند به من از اتاق فرمان، میگویند البته متن سوالشون رو من در اینجا ندارم، ولی بیننده‌ای که سوال کردند آیا در جنگ میشود کشت یا نه، قطعا میشود کشت. در جنگ دفاعی اگر کشتن لازم باشد که جناب اد هوشمند نوشتند که آیا در دفاع کشتن یک انسان دیگر مجاز است یا نیست، حتما مجاز است اگر که واجب و لازم باشد. دفاع در برنامه صبح امروز عرض کردم تا مرحله‌ای که حمله متوقف بشه، حمله‌ای که ابتدا به ساکن شده، تا زمانی که حمله ابتدا به ساکن متوقف نشه همه گونه دفاع مجاز است، مشروط بر این که دفاع تبدیل به هجوم نشود و دفاع به تعدی نرسد. دفاع تا وقتی که تبدیل به هجوم نشده و دفاع تا وقتی که به تعدی تبدیل نشده، به تجاوز تبدیل نشده، هیچ نوع محدودیت دیگری ندارد. دو محدودیت بر دفاع وجود دارد، یکی عدم تعدی و یکی عدم تهاجم. این دو اگر در دفاع رعایت بشود هیچ مرزی برای دفاع وجود ندارد تا مرحله کشتن و کشته شدن. تا جایی که تهاجم متوقف بشود و امنیت برقرار بشود، اون دوتا شرط وقتی انجام شد، تهاجم که متوقف شد، امنیت که برقرار شد، حق دفاع گرفته میشه. یه از اونجا یک قدم جلوتر بردارید خود این میشه حمله و تجاوز. امیدوارم که البته در ما به مطالب که برسیم توضیح بیشتر خدمت شما عزیزان خواهم داد. جناب بهزاد می نویسند که من خجالت می کشم وقتی که خودم از خودم خجالت می کشم وقتی که منو با حضرت مولانا مقایسه می کنید، خیلی در خودم احساس کوچکی میکنم. مولوی یکی از مظاهر حقانی حضرت رب و یکی از بزرگترین نعمتهای موجود و معلق در ذهنیت عاطفی بشره، یعنی یک موجودیتی است که و یک عنایتی است و یک لطفی است و یک نعمت و یک هدیه الهی به نوع بشر که معلق هست، مسجل نیست و برای کسانی که لیاقت داشته باشند مسجل می شود. پدیده است
متفاوت و عرض کردم یکی از رحمت‌های خداست که برای ادراک و دریافت اون لیاقت لازمه. من نه تنها همسنگ اون نیستم که حتی لیاقت دریافت هدیه الهی رو که او باشد هم ندارم، ولی به هر حال از لطفتون تشکر میکنم. جناب احمدی می نویسند که چند دقیقه قبل اعلام بدارم ولی فکر کرده زیاد باشه و طاقت نیاوردم. حالا می خواهم عرض نمایم در ابتدا مبلغ 500 یورو بابت هزینه و خدمات برنامه و هدیه قرآن شریف و ماهیانه مبلغ 100 یورو برای هزینه. امیدوارم دوستان ریا تلقی نفرمایید. در واقع آقای احمدی تعهدی میکنند و برای آرامش فکر ایشان عرض میکنم که در قرآن میگوید که بر حسب تأثیر کمک و مساعدت، کمک ها هم باید پنهان باشد هم باید پیدا باشد. در جا کمک ها باید پنهان باشد و در جا حکومت ها باید عیان باشد. گاهی از اوقات کمک کردن، خدمت کردن، پول دادن، دستگیری کردن هم جنبه کمک داره، هم جنبه تعلیم داره، هم جنبه تشویق داره، هم جنبه تحریک داره. و گاهی از اوقات برای حفظ غرور کسی که کمک دریافت میکنه لازم هست که کمک پنهانی باشه، که شخصیت کمک گیرنده محفوظ باشه. ما امروز مثلا در تلویزیون که نشان میدیم، اون کسانی که کمک میگیرند کمک کننده رو نمیشناسند. این بچه های یتیمی که چاه آب برای اونها زده میشه، اینا هیچ کدامشون کمک کننده رو نمیشناسند. اما باید این کار عیان باشه. برای همین فیلم ها شما نشان میدیم که جنبه تشویق داشته باشه، مردم واقعیت رو ببینن، این کسانی که پول دادن ببینن پولشون تبدیل به آب شده میره توی دهان این بچه، اون وقت بقیه هم تشویق میشن، کمک میکنن. نه، من فکر نمیکنم ریایی در کار باشه و تصور میکنم که این امر، یعنی اعلام کمک کردن و مطلع کردن دیگران از کمک کردن، خودش یک وسیله است برای تشویق دیگران و برای افزایش کمک. به هر حال من یک دنیا از اظهار محبت شما سپاسگزار هستم و امیدوار هستم که در این کار خیر برکت و عنایت حق همراه شما باشه. میپردازیم به آیه شماره 47. امروز هیچ کارمون پیش نمیره. آیه 47 رو برای شما خواندیم. آیه است که میگوید در دفاع قصد برتری، قصد ریا و مسدود کردن دین و دین فرقه‌ای به جای دین خدا برای مردم ایجاد کردن و صد ایجاد بکنید جلوی رسیدن به دین رو منع میکنه و میگوید که بدانید که وقتی فرعون میشید باز هم هنوز دستگاه تنفسی شما احتیاج به تنفس هوا داره و دستگاه تنفسی شما در آب خفقان ایجاد میکنه برای شما. من خالق ماهی هستم، من خالق فرعون هستم، من ماهی رو در آب جان میدم
من فرعون رو در آب جان میگیرم، من محیط هستم، من قانون فعلیت تو هستم، فعلیت تو تابع یک قانون، من خالق اون قانون هستم. یابو برات نداره یک مرتبه فکر بکنی که حالا قدرتی پیدا کردی. در اوج قدرت بینیت رو میگیرم، جانت در میره، تمام کره زمین هم که مال تو باشه، هر وقت بینی تو رو بگیرم جانت در میره. حواست رو جمع بکن، بیش از حد خودت جفتک نینداز. این بیان بنده است. و بیان قرآن در این که دماغت را میگیرم جانت در میرود مثل یابو جفتک نینداز، به عربی میشود که والله بما یعملون محیط. عملش رو تو انجام میدی، ولی قانون فعلیت و تعامل از ماست. ما قانون رو خلق میکنیم و قانون ما محیط هست بر تو، که محاط هستی در محیط ما. بفهم و عمر خودت رو بر باد نده. اگر گوشی شنوا باشد، میپردازیم به آیه شماره 48. چون شیطان اعمال آنها را در نظرشان آراسته کرد، گفت امروز هیچ کس، الله اکبر، گفت امروز هیچ کس بر شما پیروز نخواهد شد و من شما را پناه می دهم. ملاحظه می کنید؟ مکانیسم ورود شیطان رو قرآن در این آیه در کمال فوق العاده حیرت آوری که دارد، به زبان ساده، به زبان بشر، به یک کود اشاره می کند. به زبان بشر با نفسانیات شیطانی خودش و نفسانیات شیطانی دیگران، چگونگی وقوع این مکانیسم و علائم و عوارض این مکانیسم به ما هدایت میدهد، معلومات میدهد. میگوید که هر وقتی که شما میخواهید ببینید شیطان داره با شما حرف میزنه دیگه، ما چطور میفهمیم شیطان داره با ما حرف میزنه یا خدا داره حرف میزنه؟ ما که نه خدا رو میبینیم نه شیطان رو میبینیم. ما نه صوت خدا رو میشنویم نه صوت شیطان رو میشنویم. ما با این گوش بیرونی باید صوت بشنویم. اینها هیچ کدامشون صوت ندارند. پس ما از کجا اینها رو دریافت میکنیم؟ از حسیاتمون، از پنج حسمون. ما با این پنج حس خدا رو دریافت نمیکنیم لزوماً، اثر خدا رو دریافت میکنیم، خود خدا رو دریافت نمیکنیم. با این پنج حس اثر شیطان رو دریافت میکنیم، خود شیطان رو دریافت نمیکنیم. ما از کجا میفهمیم که این چیزی رو که ما متأثر از اثر او هستیم شیطان است یا خدا؟ چون ما مرتب آثار شیطان و آثار خدا رو داریم دریافت میکنیم. یعنی خدا داره از طریق اثرش با ما حرف میزنه، شیطان از طریق اثرش داره با ما حرف میزنه. ما از کجا بفهمیم؟ کلید رو میخوام در دست داشته باشیم. کلید، شما اگر کلید رو در دست داشته باشید، شما اگر سویچ برق رو بدانید کجای ساختمانی، سویچ رو روشن بکنید، همه ساختمان با یک انگشت کوچک شما روشن میشه. اما اگه سویچ رو ندونید کجاست، کلید رو پیدا نکنید، تمام نیروهای لازم هست، سیمکشی، چراغ، لامپ، کارخانه، جنراتور، همه چی هست، یک سویچ میخواد بالا بزنید،
نقش کلید کلیدی است. حالا ما الان داریم حس میکنیم یک سری آثاری رو با حواس پنجگانمون، میبینیم، میشنویم، لمس میکنیم، بو میکنیم، مزه میکنیم، با همین حواس پنجگانه یک سری اثر رو داریم دریافت میکنیم. با حواس درونی و وجدانی خودمون هم یک سری اثرهای دیگه دریافت میکنیم که موضوع رو خیلی پیچیده میکنه و نمیفهمیم واقعا. الان که من دارم 100 دلار به تلویزیون کمک میکنم، هم توضیح برای آقای احمدی هم دارم میدم که ما داریم الان این کاری میکنیم، کی داره این کاری میکنه؟ شیطان داره این 100 دلار رو یا 100 یورو رو میده یا 500 یورو رو میده یا هرچی، یا خدا؟ الان نیروی خداییست در من داره این فعل رو انجام میده یا نیروی شیطانیست، همطور که خودشون نوشتن، یا نیروی ریاست که داره این کار رو انجام میده؟ قرآن میگه اگر عملی که تو انجام میدی در تو این اطمینان رو به وجود بیاره که عمل تو عملیست قابل پرستش و قابل ستایش، به محض اینکه هر کدام ما فکر کردیم عملی که انجام میدهیم باید ستایش بشه، اون عمل شیطانیه. یعنی چطور؟ یعنی من امروز 1,000,000 دلار به شما میدم، به جای 100 دلار و 500 دلار نیست، پول دارم، از کار شما راضیم، یا رشوه میدم یا پول میدم یا برای خدا یا برای شیطان 1,000,000 دلار به شما پول میدم. وقتی که این کار رو انجام میدم احساس میکنم که شما به من یک ستایش بدهکارید، شما به من یک تشکر بدهکارید. قرآن میگه همون فکری که تو میکنی، حالا اون میخواد تشکر بکنه نکنه اون یه بحث دیگه است، اگر تو در مقابل کاری که میکنی انتظار پاداش داشته باشی، یعنی کار خودت رو ستایش شدنی ببینی که من در مقامیم که به تو پول دادم خانه بسازی، من در مقامیم که به تو پول دادم چاه بزنی، بچه یتیم بیا اینجا ببینم منو میشناسی کیم، بله من همونم که از تشنگی نجاتت دادم، زود دست منو ببوس، دست منو ببوس. با اکثر آخوندها که ما دست میدیم، بعد از این امتحان کنید، همه شما که در اروپا هستید که ملازده هستید، خیلی ملا دارید، ملازده نهان، ملازده مثل بلازده، مثل آبله گرفته، ملا مثل آبله است دیگه، بدتر از آبله. شما نگاه کنید با اینایی که دست میدید، آدم حسابی، آدم معمولی دستش رو اینطوری جلو میاره، صاف ملاحظه میکنید اینطور، تا با ملا دستتون رو دراز میکنید که اینجوری دست بدید، دستش رو اینطوری میکنه، اونطوری میکنه، پشت دستش رو میاره بالا. یعنی این دست دادنی نیست، این دست دادنی نیست، این دست بوسیدنی نیست. یعنی شما رو وادار به ستایش میکنه. ستایش مقدمه پرستشه و پرستش در انحصار خداست. از کسی توقع ستایش داشتن، یعنی اگر اون ستایش نکنه کارش به خطر میفته و کمک به او قطع میشه. وقتی من به شما 1 دلار کمک میکنم، منتظرم که شما بگید الهی این آقای آقاسی رو ببر به معراج، چند طبقه هم بالاتر ببر. چیه 1 دلار کمک کرده مثلا شاه آب درست کرده؟ الهی چون این آقای آقاسی در تلویزیونش آگهی های مثلا شاه آب و مجانی پخش میکنه، این رو ببر به عرش اعلا، یه جایی درست کن بغل خودت، خدایا اینو بنشان اونجا. اگه من این انتظار داشته باشم، وقتی این انتظار بر نمیاد، با همه کسانی که این کارها رو میکنن دشمن میشم. قرآن یک کلیدی، یک کودی به ما میده و میگوید که اعمالی که نزد شما زینت پیدا میکنه، زیبایی پیدا میکنه، اعمالی که شما انجام میدید در نزد مردم باید زیبایی پیدا بکنه، نه در نظر تو.
کار تو باید به مردم اثر بکنه نه به تو. میگه خیلی خیلی احساس غرور میکنم. از چی احساس غرور میکنی؟ از اینکه چای آب زدم. خیلی سخته، خیلی سخته که باور کنیم. ما مقاوم هستیم، دوست نداریم بشنویم. ولی به محض اینکه این احساس به تو دست داد، بدان که عامل انجام این کار شیطان است و اون نیرویی که به کاری که تو کردی زینت میده در ذهن تو، اون نیرو نیروی شیطانی است. و الا کسی که انفاق میکنه و وقتی انفاق میکنه خداوند به او معرفت میده، آگاهی میده، این پرده ها کنار میره. تا قبل از اینکه انفاق بکنه فکر میکرد تعداد کسانی که در دنیا در حال مردن هستند از بدون دوایی و بدون غذایی، بدون دوا و غذا دارن میمیرن. فکر میکرد اینا 1000 نفرن. کور بود دیگه. خدا گفته بود تو حیوان نمیخواد ببینی، اصلا لیاقت نداری که نیاز رو ببینی. ولی وقتی یک کمی انفاق میکنه، اولین دستمزدی که خدا بهش میده پرده میره کنار، نگاه میکنه میبینه وا مصیبتا، وا مصیبتا. در همین لحظه که من و شما داریم با هم صحبت میکنیم، 85 میلیون آواره در دنیا پشت این مرزها هستند که همینطور راه میرن ببینن تکلیفشون چی میشه. نه اونایی که سازمان پیدا کردن و سامان پیدا کردن، اینهایی که همین الان پشت مرزها نمیدونن چی، بیچاره بدون چاره هستند. 85 میلیون از اونها پشت مرزها دارن راه میرن بدون اینکه از 1 ساعت بعد خودشون خبر داشته باشن، بدون اینکه از وعده غذایی که بعدن باید بخورن کجاست. نه پولش رو دارن، نه جایی دارن بخوابن. یعنی اینها وقتی با آینده نگاه میکنن، آینده 1 ساعت به اون طرفش برای اینها معلوم نیست. 85 میلیون از کی این رو میفهمی؟ وقتی به یکی از اینها کمک میکنی پرده کنار میره، بقیه رو میبینی. اون وقت از این انفاقی که کردی پشیمان نیستی، ولی با همه وجود شروع میکنی به گریه کردن و لرزیدن در مقابل این فاجعه ای که در دنیا وجود داره. محلی برای زینت کلام پیدا نمیکنی، فرصت نداری که فکر کنی به به عجب کار خوبی کردم، 10 دلار دادم چای آب زدم. اصلا فرصت اون کار رو نمی کنی. تمام وجودت گریه می کنه. چطور اصلا فکر زیبایی می افتی؟ تو اون چاهی رو که حفر کردی نباید ببینی، تو اون چاهایی رو باید ببینی که حفر نکردی. تو اون 50 نفر، 60 نفر، نمیدونم 100 نفری رو که حالا بیشتر البته آقای سهیم هست که بنیاد امید رو داره، در سال گذشته مثل این که نزدیک به 75,000 وعده غذا مجانی در اختیار گرسنگان افغانی گذاشته بود. ولی حالا هرچه، اصلا او و من و دیگری ما نباید خوشحال باشیم از اینی که بله من 75,000 وعده غذا دادم. این شیطانه که زینت میده به این کار تو در ذهن تو. این کار در ذهن اونها باید زینت بگیره. اون یتیم باید به این کار زینت بده که این خوراک رو میخوره، نه تو. تو باید گریه کنی که خدایا ما چقدر گناهکاریم و من در گناه جهانی چقدر مشاعن سهم دارم که 750 میلیون گرسنه دیگر مثل این گرسنه در دنیا وجود داره. برای این میگه که اعمالی که انجام میدی وقتی نزد تو زینت پیدا میکنه، این کلیده. بفهم که زینت بخش اعمال تو خدا نیست، شیطانه.
اگر خدا بخواهد بیاید اعمال تو رو قضاوت کند و بررسی کند، تو از هر کمکی که می کنی به نیازهای بیشتر آگاهی پیدا می کنی و در هر یک دلاری که کمک می کنی 1,000,000 دلار نیاز می بینی و وقتی مقابل می شی با این 1,000,000 نیاز، جز اشک چشم و جز پریشانی خاطر و جز اظهار تأسف از این که ای کاش قدرت می داشتم و به اینها هم کمک می کردم، اون حالت تزئین نیست که من خودم خوشم بیه به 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 عجب کار مهمی کردی آقای آقاسی، چی کار کردی؟ یه وعده غذا دادم به یتیم، حالا باید چی کار بکنن؟ عکس شما رو بندازن تو روزنامه. قرآن رو اگر ما دقیق بخوانیم، و سعی کنیم که قرآن رو با حواسمون حس بکنیم، نه فقط با چشممون ببینیم و بخونیم، با همه وجودمون حس بکنیم، قرآن در ما حلول میکنه. و وقتی قرآن در ما حلول کرد، قرآن در ما بروز میکنه، قرآن در ما طلوع میکنه. من راجع به یک حقیقت و راجع به یک مکانیزمی بالاتر از قرائت قرآن سخن میگویم با شما. من سخنم این نیست که ما قرآن خوان بشویم، من سخنم این است که از فراسوی قرآن خوانی عبور کنیم و قرآنی بشویم، فوق قرآن خوان قرار بگیریم، قرآن رو با رگ و پوست خودمون، با رگ و پی خودمون حس کنیم. در این آیه قرآن، آیه شماره 48، چون شیطان اعمال آنها را در نظر ایشان زینت بخشید و بیاراست و قابل ستایش کرد، گفت شما آنچنان قدرت پیدا کردید، بر شیطان به اونها میگی انقدر امروز شما قدرت پیدا کردید که هیچ کس بر شما پیروز نخواهد شد. یک، کلام شما رو زینت میده. دو، به شما قدرت میده. سه، به شما پناه میده. خوب توجه بکنید. میخواییم ببینیم زبان شیطان رو یاد بگیریم، مثلا انگلیسی، فرانسه، از نمیم اردو، پشتو، فارسی، چی؟ این هم یه زبان دیگه. میخواییم زبان شیطان ببینیم، وقتی شیطان حرف میزنه به چه زبانی صحبت میکنه. شیطان اولا که این اعمالی که انجام دادی میگه به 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 عجب کاری کردی، کار خدایی کردی، مغرور باش به این کارت، باد کن به این کارت، عجبه تو رو بگیره، غرور تو رو بگیره برای کاری که انجام دادی. یک، کار شیطان اولین کارش این است که شما رو مغرور میکنه به عملی که انجام دادید، به جای اینکه متواضع باشید نسبت به نقص کار خودتون فکر بکنید، نه کمالش، نه اینکه من چه کار کردم، من چه کار نکردم، کارهایی که نکردم به یاد بیاری، از کارهایی که کردی به کارهایی نکرده پی ببری، اون خدا داره با تو حرف میزنه. اما وقتی شیطان با تو حرف میزنه به تو غرور میده، به عملی که انجام دادی زینت غرور میبخشه، یک، و دو، به تو قدرت میبخشه. یکی غرور میبخشه و یکی قدرت کاذب میبخشه. تو خودت رو در اوج قدرت میبینی که شما بر اینها پیروز خواهید شد، هیچ دشمنی نیست در مقابل تو مقاومت بکن، تو از همه قدرتت بیشتره و از همه عملت بهتره، هم عملت بهتره هم قدرتت بیشتره، همه مستبدین و مستکبرین و دیکتاتورهای دنیا همین هستن. اصلا فکر میکنن که اینها بالاترین آدم ها هستن،
و عملشون بهترین عمل هاست. یکی این که شیطان به شما میگوید که اعمالی که میکنید درش گناه نیست، کمبودم نیست، اعمال شما خدایی است. دوم این که قدرت شما خدایی است، بر همه پیروز خواهید شد. و سوم شیطان میگوید تو که قدرت خدایی داری و کلامت زینت خدایی داره، تو در پناه من هستی، من پناهگاه تو هستم. اگر این دوتا رو به شما گفت و بعد به شما پناهگاه نشان داد، به اون پناهگاه وارد نشوید. اون پناهگاه شیطانه، اون پناهگاه نیست، اون زندانه، اون اسارته، اون بندگی شیطانه، وارد او نشوید. این رو قرآن در آغاز کلامش میگوید که وقتی که شیطان اعمال اونها رو در نظرشون زینت بخشید، اون وقت به اونها گفت که امروز هیچ کس بر شما پیروز نخواهد شد، من شما رو پناه خواهم داد. و بعد از اینکه این سخن به پایان می‌رسد، در عمل وقتی که دو گروه روبرو شدند، به عقب بازگشت و گفت من از شما بیزارم، من چیزی را می‌بینم که شما نمی‌بینید، من از خدا می‌ترسم که عذاب او بسیار سخت است. در مواردی که شما به نظرتون میاد که موفق هستید، شیطان به سراغ شما میاد، شما رو فریب میده، شما شروع به ظلم کردن میکنید. یعنی وقتی شیطان از شما تعریف میکنه، از شما که خادم هستید، یک آدم جسور و یک مستکبر، یک دیکتاتور به وجود میاره. دیکتاتور شروع به کار میکنه، کار دیکتاتور منجر به شکست او میشه. وقتی شکست میخوره و مجبوره که فرار کنه، عقب نشینی کنه، بعد اونجا به شیطان میگه که مرد حسابی، ببین ما رو گول زدی، به چه روزی انداختی؟ مگه تو نگفتی که منو پناه میدی؟ الان منو بپذیر، من به تو پناهندم. الان اون وقت در اون موقع که شکست خوردی، شیطان میگه که الان دیگه اون حرفا نیست، الان من به جای این که بگم که من پیرو زینت سخن تو هستم، الان دارم به تو میگم از تو بیزار و متنفرم. و ضمناً پیام دومم اینی که من یک چیزی رو میبینم که تو نمیبینی، و اون این است که از خدا خدا رو میبینم و میترسم و میفهمم که عذاب خدا بسیار سخت است. یعنی شیطان در مرحله‌ای که شما شکست میخورید، عذاب خدا رو به شما نشان میده، و خدا قبل از اینکه شکست بخورید عذابش رو به شما نشان میده. متن آیه چنین است: و این زین، و چون زین زینت بخشید لهمو برای ایشان، الشیطان شیطان اعمالهم اعمالشان را، و قال و شیطان به ایشان گفت لا غالب لکم، هیچ کس بر شما غالب نمی شود، الیوم امروز، من از الناس مردمان، و اینی و بی تردید من جار همسایه هستم، لکم در کنار شما هستم،
در شما در پناه من هستید، من همسایه شما هستم، من در کنار شما هستم و شما در پناه من هستید. فلما و وقتی که تراءتی به نظر الفئتان آمد، اینطور واقع شد که دو نیرو در مقابل هم قرار گرفتند. نکسا او روگردان شد، علی عقبیه برگشت، رو برگرداند و قال و گفت اینی بی تردید من بری اون در واقع متنفر و بری هستم منکم از شما، اینی بی تردید من ارا میبینم ما آنچرا لا ترون که شما نمیبینید، اینی بی تردید من اخاف خوف دارم، میترسم الله از الله که این خوف رو دارم از اللهی که شدید العقاب است، در مجازات دارای شدت است، شدت عمل است، در میدان جنگ است، شما در جنگ مشارکت دارید و احتمالاً شما مشغول دفاع هستید، دفاع شما رو یا تخلفات دفاعی شما رو در جنگ شیطان به شما القا می کند که به به عجب کار خوبی می کنی، در تجاوز تعدی کردی خوشحالی، به زن و بچه مردم تجاوز کردی خوشحالی، یک بمبی از اون بالا انداختی روی هرچی مدرسه و بیمارستان و کودکستان و دبستان هرچی هست خوشحالی، این جنایاتی که داری انجام میدی یکی بعد از دیگری در نظر تو زیبا میاد. شما فکر نکنید قرآن یک کتاب داستانی که برای 2000 سال پیش نوشته شده، نه، شما امروز ببینید که من از هیچ دولتی حمایت نمی کنم، ولی به طور کلی من اصلا نسبت به کشتن و کشته شدن اینها یک نوع حساسیت خاصی دارم. ما چطور میتونیم به خودمون اجازه بدیم که در حالتی که ما فقط احساس عدم امنیت میکنیم، تهاجمی نشده، یک کسی که سرباز یک مملکتیه، بالاخره همه ارتشها کارشون اینه که رئیس اون مملکت فرمان میده، ارتش هم حمله میکنه، ارتش مگه میپرسه، مگه ارتش آمریکا از آمریکا میپرسه آقا بشین برای من ثابت بکن که حمله به افغانستان درسته یا غلطه؟ همچه چیزی هست مگه؟ سرباز میگه به این کارا کاری داره؟ سرباز می نشونن تو هواپیما میبرن تو افغانستان، مگه از سرباز تا حالا پرسیدن که آقای سرباز بله شما میخواید برید افغانستان یا نمیخواید؟ چرا ما این انتظار رو از ایران باید داشته باشیم؟ من مخالف این هستم، هم به شما عرض بکنم من تعارف و زیر پتو بازی کردن هم با کسی ندارم، من جزء مخالفین اینها هستم، برای اینکه اینها را خائن به قرآن میدانم، در بعد مذهبی و حکومتشون رو که از خدا میدانم، من اون حکومت رو از خدا نمیدانم و اینها رو دروغگو میدونم و مفتری به قرآن. حالا شد اینها راحت بشید که ببینید رابطه من با اینها چیه. اما اونچه که هست یک ارتشی دارن، خب کارمند این ارتش، سرباز این ارتش بهش میگن برو فلان مملکت بجنگ. البته در جنگ روبرویی، در جنگ میدانی ممکنه کشته بشه، اما شما برید بگردید یک سربازی رو تو جبهه پیدا بکنید، بمب بندازید رو سرش که این ممکن بوده که به ما حمله کنه، این آدم کشی است، این دفاع نیست. حالا این آدم کشی رو کرده، همه جا تو تلویزیون های دنیا هم نشان میدی که ما این آدم رو کشتیم، خوب بد هر چی که هست، خودشون هم متجاوزن اونها،
ولی دنیا همه ارتش ها متجاوزن، مگه فقط ارتش ایران یا ارتش افغانستان متجاوزه؟ همه ارتش ها همینن، حکومت ها خائنن، ارتش ها هم خدمت به خائن میکنن. این تردید نکنید در این کار، اصلا تعارف هم نداره. ارتش ملی وجود خارجی نداره، هیچ ارتش ملی در دنیا وجود نداره، همه ارتش ها ارتش دولتی هستن و همه ارتش ها فرمان دولتشون رو میبرند. ارتش فلسفه نداره، فلسفی فکر بکنه، یک سرباز فکر کنه خب علت این کار چیه، معلول این کار چیه، ما که حمله میکنیم چه میشه، این حرفا اصلا همه شوخیه. فرمانده دستور میده، فرمانبر انجام میده، تمام شد. همه دنیا هم ارتشاش همینطوره. هیچ ارتش ملی در هیچ کجای دنیا وجود نداره، همه ارتش ها تابع دولتشون هستن. خب حالا شما از همه این ارتش ها احساس عدم امنیت میکنین، همشون رو بکشید. یکی از این ارتشی ها که بیرون میاد میره مثلا برنج بخره ببره خانه برای زنش، اون هم تو را بکشید. چرا؟ سرباز دیگه، خطره. اگه یه وقت جنگ بشه این تفنگ داره منو میکشه. پس من الان ببینید این مزخرفات تا جایی ادامه پیدا میکنه که ما با همون دوتا استاندارد بطره آیه قبلی استانداردهای مختلف داریم. امنیت من با امنیت تو فرق میکنه. خب شما چیکار میکنین؟ عملتون زینت پیدا میکنه برای شما دیگه. یه هواپیما میفرستید و نمیم هلیکوپتر میفرستید و بی سرنشین و با سرنشین و چی؟ یک آدمی رو که الان مشغول جنگ نیست که، تو فرودگاه کشوریه، اسلحه و اینا هم امراش نیست، خب اینو میکشید. یا 200,000 تا سال 2003 در همین عراق 200,000 تا غیر نظامی رو کشتن. بعد هم اومدن گفتن ما افتخار میکنیم به این کار، افتخار میکنیم که وقتی اشتباه میکنیم به ما اشتباهی گفتن که اینا اتم دارن. اینها اتم نداشتن، ولی خب ما اینقدر مجهز هستیم که حتی دروغ هم که به ما بگن ما 200,000 نفر رو میکشیم، ولی خب متاسف هم نیستیم. و از زینا لهم شیطانو، که زینت بخشید شیطان عملشان را. گفتن ما داریم چه کار میکنیم؟ گفتن ما داریم از امنیت ملی این کشور دفاع میکنیم، ما داریم از امنیت ملی این کشور دفاع میکنیم، یعنی ما در حالت دفاع هستیم و عمل ما عمل دفاعی است. و از زین لهم الشیطان و اعمالهم، و چون شیطان، عجیب کتابی است این قرآن، و چون شیطان اعمال دفاع اعمال ایشان را نزد ایشان زینت داد، یعنی چی کار کرد؟ یعنی گفت تو کاری نمی کنی، داری دفاع می کنی دیگه جانم، بکش 200,000 چیه؟ 2,000,000 بکش جانم، تو امنیتت بالاتر از امنیت اون اهل کنگو، اهل ایرانه، افغانستانه. افغانستان چه آدمیه؟ امنیت میخواد؟ امنیت اونا خیلی فرق میکنه. استاندارد امنیت تو با استاندارد امنیت در افغانستان خیلی فرق. افغان ها همین هستن که هستن، اینم براشون زیاده. تو باید امنیت خودت رو حفظ بکنی در اینجا، هر چه میتوانی جلو اینا رو بگیر. اینا بی امنیتی میکنن آقا، اینا بی امنیتی میکنن آقا. داعش درست کن، آقا طالب درست کن، آقا اون یکی رو درست کن برای اینا، جلوشون رو بگیر، اینا بی امنیتی میکنند آقا. آقا اون وقت اعمال خودش زینت پیدا میکنه براش. یه این آدم های بیچاره که دارن میره برنج به کار، اون یکی داره میره دنبال اولاغش، اون یکی دنبال زندگیش، اصلا از این دنیا خبر نداره، داره میره از بیابون خار بکنه،
ببره خانه، تنور خانگی نان گرفته، نان داغ کنه بخوره، نمیره از گرسنگی. این آخه به کار امنیت چی کار داره؟ اینا یه بمب هم بنداز تو سر این. این ممکنه یه روزی امنیت ما رو به خطر بندازه. اینها رو قرآن میگه این کسانی که دفاع رو تبدیل به نوعی جسارت و حمله میکنند و باعث کشتار میشن، اینها اعمالشون رو شیطان نزد اینها زیبا کرده. که همین اخیران همین آقا آمد در تلویزیون گفت ما یک موجود شروری رو که امنیت امنیت آمریکا رو به خطر انداخته بود کشتیمش، نابودش کردیم. گفت شیطان رو گفت کشتیم، اهریمن رو کشتیم. اهریمن به اون میگه بگو اهریمن رو کشتیم که مردم دیگه نترسن. ملاحظه میکنید اهریمن به کی یاد میده؟ به اهریمن برو بگو ما اهریمن رو کشتیم. اهریمن رو کشتی؟ و بعد گفت که لا غالب لکم، امروز هیچ کس بر شما غلبه نمیکنه. نشسته دیگه این دور رو برشو نگاه میکنه، اون فرمانده های ارتشش همون شیطان هستن، میان میگن قربان بله هیچ کس در دنیا قدرت نداره نفس بکشه. ما هم از نظر اقتصادی، هم از نظر نظامی، هم از نظر چنین، هم از نظر چنان نفس دنیا رو گرفتیم قربان. باریکالله باریکالله، برو هیچ کس نمیتواند که بر ما توافق پیدا بکند. و بعد هم شیطان یواش در گوشش میگه ضمناً ما همسایه شما هستیم، راه دور نمیخواد برید. قرآن ها و انی جارون لکم، جار یعنی مجاور، یعنی همسایه، یعنی پناهگاه، یعنی من راه دورم نمیخواد بری پناهنده بشی. من پروید بیستادم، اصلا من شانه به شانت هستم، منو نگاه کن من پلوت هستم. اما وقتی که در عمل شما با حوادث روبرو میشید، تا وقتی برنده هستید شیطان میگه من در کنار تو هستم، اما وقتی که با شکست مواجه میشی اون وقت شیطان لباس عوض میکنه و میگه من هم از تو متنفرم، برای غروری که داشتی، برای کارهای زشتی که کردی. و ضمناً شیطان به شما میگه من یه چیزی رو میبینم که تو نمیبینی. حالا کیه؟ حالا وقتی که شما سقوط کرده هواپیما، اون وقت شیطان میاد با شما صحبت میکنه، میگه من میخوام راجع به قوانین هواپیمایی با تو صحبت بکنم. میدونی چی شد که افتادی زمین؟ داری میسوزی، داری از بین میری، برای اینکه دنده یکو درست عوض نکردی. میگه خب اون وقت چرا نگفتی؟ میگه اون وقت کار من همون بود که انجام دادم. در جایی که تو بودی تو لیاقت نداشتی که خدا با تو صحبت بکنه، لیاقت تو همین بود که شیطان با تو صحبت بکنه. در این بحث بسیار پیچیده قرآن به اکتساب اشاره میکنه که اعمال تو موجب اکتساب نتیجه کار تو هستن. تو با اعمال خود، خوب توجه بکنید که چه عرض میکنم، خوب توجه کنید که چه عرض میکنم، اعمال تو میتواند که اکتساب خدا کند در هدایت. خوب توجه بکنید، اعمال تو میتواند که موجب حضور خدا بشود در حیات تو، یعنی حضور خدا تابعی بشود از فعل اختیاری تو. در واقع به نوعی اگر بخوایم مؤدبانه صحبت بکنیم میگیم اکتساب، بالاتر از اکتساب است. دستور میدی به خدا به حضور من بیا و منو هدایت کن. اکتساب خدا به حضور و دعای خدا به خدا برای هدایت. دعا یعنی چی؟ امر به خدا داری میکنی، حق توست. حالا مؤدبانش دعاست، دعا کجا هست؟ خدایا من به تو میگویم که من
از تو اطاعت میکنم، به تو عبادت میکنم، تسلیم تو هستم، از کسی هم کمک نمیخوام جز تو. ایاک نعبد و ایاک نستعین و عمل هم میکنم. دعا ندارم از تو بکنم، دستور میدم به تو من هدایت کن. دعا چیه؟ ادب رو بذارید کنار، وارد منطق و واقعیت بشید. اگر تو به تعهد خودت عمل بکنی، خدا باید به تعهدش عمل بکنه. خواهش یعنی چی؟ دعا یعنی چی؟ عبادت میکنم منحصرم تو را، ایاک نعبد و عمل میکنم بهش، و ایاک نستعین و عمل میکنم بهش. هیچ منتی سر من نداری خدایا، باید منو هدایت کنی و الا فاسق خواهی بود، چون تعهد کردی. اگه من فاسق نباشم تو فاسق خواهی بود اگه من گمراه بشم. دینتون رو جدی بگیرید، احترام و ستایش به جای خودش، خدا به جای خودش، بنده به جای خودش. خدا رو به عنوان یک واقعیت وارد زندگی خودتون بکنید. اگر من به تعهد خودم عمل کردم، من تسلیم محض تو بودم، من اطاعت محض کردم از تو، من عابد تو بودم و جز به فرمان تو به فرمان هیچ کس نرفتم و تابع تو بودم و دنبال راه تو بودم و تسلیم و تابع تو بودم و تسبیح کننده تو بودم و حامد تو بودم، تو باید مرا هدایت بکنی. اصلا خواهشم کنار گذاشتم، دعا هم نمی کنم، امر می کنم به تو. اگر من فاسق نیستم و من به تعهد خودم عمل کردم، تو باید به تعهد خودت عمل کنی و منو هدایت کنی. این گونه خدا پرست باشید. خدا رو به صورت رؤیا و به صورت تخیلات غیر واقعی در دنیای غیر واقعی نبینید. خدا رو به عنوان یک واقعیت تلقی بکنید، واقعیتی که بر اساس عدالت عمل میکنه، واقعیتی که بر اساس تعهداتی که کرده عمل میکنه، واقعیتی که میگوید من فاسق نیستم. فاسق کسی است که عهد میبندد و عهد خود رو میشکند. اون فاسق است که من و تو هستیم. هر وقتی که ما از فسق خارج بشیم، خدا در کنار ما خواهد بود و خدا پناهگاه ما خواهد بود. حالا وقتی که ما اعمال خلافمون در نظرمون زینت پیدا میکنه، این اکتسابه. این رو عرض میکردم که هم شیطان و هم خدا، اینها تابع. این کلمه تابع خیلی کلمه خطرناکیه ها، در مورد خدا به کار بردن. خدا تابع نیست، معمولا خدا مطبوع، ما تابع هستیم. در مورد اکتساب، قدرت اکتساب که قانون همین خداست، اونقدر زیاده که این اکتساب حاکم بر حضور و غیاب خدا و شیطانه. خوب توجه بکنید چه عرض میکنم. اکتساب، قانون اکتساب حاکم بر حضور و غیبت خدا و حاکم بر حضور و غیبت شیطانه. اگر عملی که تو انجام دادی در اطاعت و عبادت از خداست، اکتساب ناشی از این عمل این است که خدا به حضور تو می آید. و اگر سخنی به تو الهام می شود و نیروی در تو دمیده می شود، این نیروی خداست. اکتساب کردی، اکتساب کردی. خود قرآن به این میگوید نعمت، یعنی پاداش، یعنی دستمزد توی، اجرت توی، میگوید اجرت، یعنی حق توست. اجرت تو چیست؟ حضور خدا. حضور خدا را اکتساب کردی، ارن کردی، به دست آوردی. و اگر عمل تو عملی باشد که طبق قانون خدا اکتساب شیطان بکند،
شیطان را به حضور میپذیری و آنچه به تو الهام میشود الهامات شیطانی است. ملاحظه میکنید این نقش اعمال ارادی بشر در زندگیش که با این قدرت در مقابل خدا میسته و از خدا نه تنها نمیترسه، با خدا همنشینی میکنه، با خدا داد و ستد میکنه، با خدا صحبت میکنه، اون چنان قدرتی پیدا میکنه، یه یک تنه در مقابل دنیا میسته. چرا؟ چون حضور خدا رو در کنارش حس میکنه. چرا؟ چون عابد خداست. چون جز خدا از کسی مطالبه هیچ کمک و مساعدتی نمی کنه، نیروی در کسی غیر از خدا نمی بینه. جناب برکی می نویسند که من هم ماهیانه انشاءالله 100 یورو برای تان خواهد رسید. ضمناً فکر می کنم یک کامپیوتر رو قیمتش رو برآورد کنید. اگرچه در مضیقه اقتصادی قرار دارم، سعی می کنم با همکاری همسنفان درس قرآنی خود به قدر توان کمک نماییم، زیرا از این دستگاه ما مستفیض می شویم و همچنان ماهانه کمک نزدیکان خود را جلب خواهم کرد. سپاسگزاری می کنم از مهر شما. توفیق و اجر شما با خدا باشه. از لطف بقیه دوستان در این همراهی سپاسگزاری فراوان دارم. در آیه مهم شماره 48، هر چقدر که صحبت بشه کم صحبت شده، یعنی وقتی که ما اکتساب حضور شیطان رو میکنیم اعمال ارادی خودمون، اون وقت اولین کاری که شیطان میکنه اعمال زشت و تجاوز ما رو به عنوان حقانیت و اعمال خوب زینت میبخشه، زینت کذایی، و ما رو دچار غرور میکنه که امروز هیچ کس در این دنیا بر شما غالب نخواهد شد. یعنی از ما فرعون میسازه. این غالب فرعون سازیه. فرعون هم همینطور فکر میکرد. و اینکه من، این شیطان میگوید که قدرت اهریمنی در پناه تو، در قدرت اهریمن هستی، در پناه اهریمن هستی، ما حافظ تو هستیم، اهریمن حافظ توست. تمام نیروهای شیطانی، نیرو شیطان هم کم نیست، ما محافظ تو هستیم. اما این تا وقتی است که تو در غرور به سر میبری و اعمال زشت تو که زینت شیطانی پیدا میکند به موفقیت ظاهری و دنیای تو ختم میشود، به محض اینکه شکست میخوری در مبارزات خود، شیطان قدرتش رو از شما دور میکنه. فرعون تا زمانی که فرعون بود شیطان با او بود و همین چیزهایی که در قرآن خواندیم دیگه همون کارها میشد. اما وقتی که شیطان، وقتی فرعون میرسه به رودخانه نیل و در لجنزارهای رودخانه نیل خفقان میگیره و بینیش گرفته میشه، نفسش میگیره و تبدیل به میته مدفوع متعفنی میشه، در اونجا شیطان ازش دور میشه.
میگه آقای فرعون من ازت متنفرم، من اصلا تنفر دارم که به تو نزدیک بشم و ضمناً میخوام یه چیزی هم به تو بگم. شیطان حالا به فرعون میگه که من علاوه بر این که از تو متنفرم، یک اطلاعی هم میخوام بهت بدم. تو کوری چیزی نمیبینی ولی من میبینم، من خدایی رو میبینم که در نهایت امر باید از او ترسید. این را وقتی بهت میگم که کارت از کار گذشته، راه برگشتی نداری. گفته میشود که شیطان، که فرعون در آخرین لحظه توبه میکند، ولی توبه بعد از امضاست، بعد از اینکه ازا قضا، چون رد میشه عبور میکنه، گذشته دیگه. تیری رو که در کمان میگذارن و رها میکنن، نصفه کار اگر که این تیر به خود آمد و گفت من به جهت اشتباهی دارم حرکت میکنم، خوبه برگردم مسیرم رو درست کنم. نه، تا وقتی که در پنجه کماندار هستی و در کمان هستی، هدف خودت رو معین کن. وقتی این تیر از کمان در رفت، ازا قضا، چون گذشت، اون وقت به همون هدفی میره که نیت کرده بودی. وقتی داری خفه میشی، اکتساب تو به خفگیت رسیده، اون وقت شیطان حاضر میشه، میگه من بودم که تو رو به این روز انداختم و تو منو خواستی. میگم کی تو رو خواست؟ شیطان میگه تو به من، میگه تو منو صدا کردی. میگم من کی تو رو صدا کردم؟ میگه اون وقتی که مغرور شدی، همون وقت منو صدا کردی. غرور زبان شیطانه. به خودتون مغرور نشید، به جیفه دنیوی غرور نورزید، به این قدرت‌های موقت دنیا دل نبندید. اینها با یک سرماخوردگی از بین میره. حالا من گاهی از اوقات برای اینکه مثال‌های ملموس برای شما بزنم، شاید مثلا به مسائل داخلی خانوادگی خودم باید اشاره بکنم که به اونها اطمینان دارم که اتفاق افتاده، شاهدش بودم. من شاهد این نبودم که در آلاسکا چی میشه، ولی شاهد زندگی داخلی خودم و اطرافیانم بودم. برادر همسر من شخصیت خیلی خوبی بود، هم کمک میکرد هم مکنتی داشت، انسان معمولی خوبی بود که در جامعه زندگی میکرد و سالم هم بود، سنش زیاد بود ولی سالم بود و زندگی میکرد دیگه. ساعت 10 صبح با او تلفنی صحبت میکردم، البته این موضوع مال سال پیشه. 10 صبح با او صحبت میکردم، سالم و خوب و خیلی سرحال، و در خانه پیران بود. گفت نهار بیاید با هم بخوریم. گفتم من نهار گرفتارم و اینا، حالا ممکنه که برای غروب بیام پلوی شما که مثلا شام بخوریم با هم. خیلی خوب و اینا، پس من نهار کمتر میخورم که شام بیشتر بخورم و از این حرفا و اینها، و تمام شد. ساعت شنده، ساعت 10 صبح، نه 11 صبح، که ساعت 1:30 بعد از ظهر از اون خانه پیران تلفن کردم. گفتن آقای شما، آقای پلان فوت کردن. گفتیم سکته کردن، چی شده اینا، چطور فوت کردن؟ گفتن موقع غذای ظهر که غذا میخوردن، یک تکه کوچکی از غذا به جای اینکه وارد لوله غذا بشه، وارد لوله هوا شده. و معمولا به این اتفاق به زبان انگلیسی اسپریشن میگن، اون حالت بهشون دست داده. و معمولا اینطور که میشه، شکمشون رو جمع میکنن و ضربه به شکم وارد میکنن، این باعث میشه که اون غذایی که توی مجرای هوا هست به بیرون پرتاب بشه. همین کار رو هم با ایشون میکنن، عمل نمیکنه و چند ثانیه بعدش هم فوت میکنن. خب برای خودش آدمی بود و زندگی داشت و تجارتی داشت و چه داشته از این حرفا. یک لحظه در جایی که نرس و این هم دورورش بودن و خدمات بهداشتی هم براش آماده بود و به سنی که داشت سالم هم بود، هیچ عیبی نداشت، راه میرفت، حرف میزد، همه کار میکرد، مرضی نداشت که بخوان معالجه بکنن.
یک تکه غذای کوچک این مری و مجرای هوا و مجرای غذایی که 70 سال تجربه داره که غذا رو کجا بفرسته، هوا رو کجا بفرسته. یک لحظه زندگی به همین سادگی که عرض میکنم تمام شد. به قدرت هایی که دارید فکر نکنید. هر کسی از صحبت های سخنان نسبت میدن این رو به علی ابن ابی طالب که ایشان در نگرش فلسفی به موضوع حیات و مرگ میگوید که در بین امور یقینی، در بین امور یقینی مرگ مشکوک ترین آنهاست. توجه میکنید؟ در بین امور یقینی مرگ از امور یقینی است. به هر کی بگن به مرگ شما یقین دارید، میگه بله. میگن در مورد خودت چی؟ میگه اونم یقین دارم. میگن فکر میکنی که امروز شما میمیری یا نمیمیری؟ تقریبا همه جواب خواهند داد که نه، امروز که نمیمیرم. فکر میکنی الان میمیری یا نه؟ الان که من فکر نمیکنم، ممکنه فردا، ممکنه یه سال دیگه. امروز نه، الان که من دارم حرف میزنم چطور میمیرم؟ و همون وقتی ما میمیریم که داریم حرف میزنیم یا داریم غذا میخوریم. این رو قرآن نمیگه، این من از قرآن استنباط میکنم، استنباط قرآنی خودم رو با شما در میان میذارم که ما به قدرت ها نباید تکیه بکنیم، ما باید به خدا تکیه بکنیم. ما نباید به قدرت ها تکیه بکنیم، ما نباید به نیروها تکیه بکنیم. ما تعهد کردیم که به مبدأ نیرو تکیه بکنیم، نه به نیرو. خوب توجه بکنید. ایاک نستعین، من از تو استعانت و یاری میخوام. چرا؟ برای اینکه تو تنها و انحصارا مبنا و مبدأ همه نیروها هستی. تو به تنهایی مبدأ و مأخذ همه قدرتها و قوه ها هستی، یعنی اون. حالا اگر که آدم به اون مبنا عقیده داشته باشه، حالا من قدرت دارم، دستم رو جمع و باز میکنم، این قدرت دیگه، این نیروست، این قوه است. یا امروز حکومت میکنم، حکومت چیه؟ حکومت قدرته، حاکمیت دارم. اینو بکش اونو نکش، اینو ببر بالا اونو بیار پایین، اینو ببر اونو نبر، یه قدرت دیگه. اگر ایاک نستعین رو کثیر و کثیر و کثیر در خودمون متذکر بشویم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کثیر کثیر، و بفهمیمم که چی میگیم، نه اینکه کم کم عادت بشه مثل طوطی بشیم. بفهمیم که چی میگیم. اون وقت اگه من امروز در رأس حکومت قرار گرفتم، من قدرت دارم دیگه، همینطوری چاق میشم و بزرگ میشم و اینطوری میشم و قدرتمند میشم. اگر وقتی که میگویم ایاک نستعین، من الان چی دارم؟ قدرت دارم. برو عقب، بیا جلو، برو بالا، بیا پایین، تیاره رو بفرست بالا، تیاره رو بفرست پایین. قدرت اینا دیگه. اگر من متذکر به ذکر خدا باشم کثیرن و هر لحظه فکر میکنم که الهی درسته که من قدرت دارم، مبنای این قدرت کجاست؟ ریشه این قدرت کجاست؟ اون وقتی پی میبرم که این قدرتی که به من داده شده امانت، ریشه این قدرت امانی در جای دیگه است، در من نیست، اون وقت من یاد امانت میفتم که خدایا پس این قدرت من، مالکیت که من ندارم روش، پس این قدرت امانیه. خدایا من الان دارم با این قدرتی که تو به من دادی به امانت، یعنی قدرت توست خدایا، نه قدرت من، حالا من امانت دار شدم، حالا من با این امانت باید چه بکنم؟
من الان شدم ولایت فقیه، اگه شده باشم که کسی با قدرت خدا ولایت فقیه نمیشه. معذرت میخوام، منو ببخشید، من خدا رو گواه میگیرم به همین قرآن شریف که من قصد توهین نه به آقای خامنه ای دارم، نه به آقای خمینی دارم، نه به شاه دارم، نه به وزیر دارم. والله کار من در اینجا اون کارها نیست. دیگران ممکنه این هدفها رو داشته باشن، من ندارم. من درس قرآن میدم و درس هوشیار کننده میدم. من درس تنفر نمیدم، من درس کودتا نمیدم. من میگم فرض کنیم که حالا شما از طرف خدا به قدرت رسیدی، یا شما این نوعی، حالا در آمریکا هم رئیس جمهور آمریکا، او هم باید فکر بکنه که درست مردم به او رأی دادن، درست قدرت قدرت مردمه، ولی نهایت بالای همه این قدرت ها قدرت مردم رو کی بهشون داده؟ به ریشه اصلی قدرت اگر پی ببره، رابطه مستقیم این قدرتمند، این قادر با قدیر، رابطه قادر با قدیر صرف نظر از این که مکانیسم تقدیر چه بوده، الان در جای قرار گرفته، یا رئیس جمهورم یا رئیس دموکراسیم یا رئیس دیکتاتوریم یا ولایت فقیهم یا ولایت غیر فقیهم یا رئیس جمهور چه میدونم ونک هستم یا پادشاه عربستان سعودی هستم، هر چه هستم، یا این آقای ترامپ هستم. الان یک لحظه فکر بکنم من دارای قدرت هستم یا نیستم؟ حتما هستم. این قدرت ریشش در کجاست؟ از این واسطه ها بگذریم، از این سیستم های واسطه بگذریم، به خدا برسیم که خدا قدیر است، من الان قادر هستم. این تقدیر این قدیر به این قادر عمل کرده و من شدم. پس این قدرتی که نزد من هست، این یک قدرت آریه است. به قول خیام، با آریتی میگوید که با آریه، با چیزی که به صورت آریه به آدم دادن، آریتی باید بود. باید آریتی یعنی روش امانی. میگه با چیزی که به تو به عنوان خیام میگه به عنوان امانت به تو سپردن، باید رابطه تو با امانت باید رابطه امانی باشه. تو باید امانت رو بشناسی و با امانت مطابق قانون امانت عمل کنی. این قدرتی که به تو داده شده، این قدرت مال تو نیست. تو قدرت نداری، تو مالک قدرت نیستی. تو باید تابع قانون امانی حاکم بر قدرت باشی. این است که اگر صاحب قدرت هستی، مالک قدرت نیستی، تو امانتدار قدرت هستی. به مالک قدرت مراجعه کن و ببین دستورالعمل امانی راجع به این قدرت چیست. یک کلمه است دستور اون، قدیر. دو کلمه هم نیستن، یک کلمه گفته اون قدیر. به تو که قادر هستی و این قدرت رو داده در امانت، ضمیمه این قدرت دادن به تو یک دستور العمل هم هست که چطور با این امانت رفتار کنی. قسط، عدالت اجتماعی، یعنی با این قدرتی که به تو دادم تعمیم عدالت اجتماعی کن. برای این بهت قدرت دادم. اگر همین رو ما یاد بگیریم از این قرآن، اون وقتی که در اوج قدرت نشستیم، اعمال ما رو شیطان بر ما مزین نمی کنه. اعمال ما زمانی مزین میشه که من این قدرت رو از آن خودم میبینم، اون وقت شیطان حاضر میشه. و همین بعض پیش میاد که در آیه شماره 48 پیش آمده. اما اگر من وقتی که در سریر قدرت هستم آگاه باشم از اینکه این قدرت من قدرت امانی است و باید امانتداری کنم در مدیریت این قدرت،
اون وقت دنیا به صلح و به آرامش خواهد رسید. اول نگاه کوتاهی میکنم به فرمایشات شما عزیزان و بعد دقایق کوتاهی رو به تنفس میگذرانم، باز میگردم با شما خواهم بود. آقای برکی میگویند که فکر میکنم بنابر تکثر سوالات به جواب سوال آقای همایون رسولی جواب از آیه داده نشود، شاید منتظر جواب باشن. اشکال سر همین کامپیوتری است که ما داریم. حالا من امروز که کار تمام شد با پیغام رسان این سیستم با شما تماس میگیرم، انشاءالله ترتیب این کار رو میدیم. ولی چشم، توی کامپیوتر اتاق فرمان، کامپیوتر اصلی اونجاست، اونها میگیرن. الان به من دادن سوال آقای همایون رسولی این است که آیا جنگ هایی که در آغاز ظهور و پخش اسلام صورت گرفت جنگ های تدافعی بودند یا تهاجمی و تعرضی؟ آیا این جنگ ها جنگ های عادلانه و برحق بوده یا برعکس؟ من تصور میکنم که روی اطلاعات تاریخی که دارم 90% از این جنگ ها جنگ های شیطانی، جنگ های تجاوز و جنگ های تهاجم بوده به وسیله اعرابی که اسلام رو وسیله تسلط و وسیله تجاوز به دیگران کرده بودن. و درست مشمول همین آیه شماره 48 سوره 8 سوره انفال می شود. یعنی شیطان در نظر اینها دیکتاتور بودن، اینها دیگه در نظر این دیکتاتورها شیطان اعمال ایشان رو مزین کرده بود، زینت بخشیده بود و زیباسازی کرده بود اعمال ایشان رو. و فعلیت اکثریت قریب به اتفاق اینها فعلیت شیطانی بوده و تهاجم بوده. در اینجا موضوع ملیت و دین مطرح میشه که حتی امروز هم بین دین و ملیت اختلاف وجود داره و شما در حفظ دینت یا در حفظ ملتت در همین زمان ما هم این به یک کسی بگن آقا شما امروز دینت رو حفظ میکنی یا ملیتت رو حفظ میکنی، چون تأمین اسکان و امنیت او در ملیت، ملیتش رو حفظ میکنه. قصدم این است که بیپرده و بدون ترس بگوییم که اگر تاریخ بر این حکم میکند که حمله هایی که شده تهاجمی بوده، که بیشترش هم تهاجمی بوده، ولی من شخصا از نظر تاریخ، من خیلی به تاریخ اسلام وارد هستم، در درس های قرآنی از این معلومات استفاده نمی کنم برای اینکه مخالف دخالت تاریخ، روایت، حدیث، شأن نزول در متن قرآن هستم. اما چون سوال شما سوال تاریخی است، در درجه اول پاسخ من این است که هر چه که باشد، درست یا غلط، تهاجم یا تدافع، هیچ نوع ارتباطی به قرآن پیدا نمی کند. این رو در درجه اول پخته کنیم که اگر همه جنگ هایی که از زمان خود پیغمبر هم، البته چنین نبوده در زمان پیامبر، اما فرض محال که محال نیست، فرض کنید که حتی جنگ های پیامبر هم جنگ های مهاجم تهاجمی بود، تأثیری در حقانیت و اصالت قرآن نمی کنه. قرآن یک کتابی است که درباره احکام و متشابهاتی که فهم این احکام رو آسان میکنه و ممکن میکنه از این مطالب تشکیل شده، لا غیر، چیز دیگری در قرآن نیست. قرآن یک سری حکم رو به شما توجیه میکنه و توضیح میده، همین. قرآن به رفتار افراد دخالتی نداره. من امروز اعلام میکنم که من مسلمان قرآنی هستم، میام منظر شما، به دختر شما تجاوز میکنم، آیا چوب این کار بر پیکر قرآن باید بخوره؟ قرآن باید زیر سوال بره یا آقاسی باید زیر سوال بره؟ حالا میگن عمر به ایران حمله کرده. اگر چنین باشه،
آیا عمر که متجاوز محسوب میشه ربطی به اعتبار قرآن داره؟ ربطی به اصالت قرآن داره؟ حالا البته ایرانی ها به علت ملیت و عرق ملیتی که دارن، یک کسی که به مملکت اونها حمله کرده به وسیله صفویه اینجور قرار شده که دیگه داستانش خودتون میدونید که شیعه و سنی درست کردن و یه شخصیتی رو اونجا قرار دادن به نام مهاجم به ایران و مورد لعن و نفرین قرار دادن که بتواند که فرقه شیعه رو وجودش رو توجیه بکند، و بعد هم یک علی درست کردن که اون علی در رأس این حکومت سیاسی اونها قرار گرفته. در اصل که در رأس حکومت منظورم در تئوری حکومت اونها قرار گرفته، در تئوری این فرقه شیعه قرار گرفته، در صورتی که هیچ کدام اینها واقعیت نداره. اگه ما در تاریخ مطالعه بکنیم، اینو برای شیعه های ایرانی عرض میکنم که وقتی به شخصیت علی ابن ابی طالب اشاره میکنن در مقابل عمر که به ایران حمله کرد، چون سیاست در کاره، حقیقت در کار نیست. کی به ایران وارد شد؟ عمر یا علی؟ کی وزیر جنگ و وزیر عدلیه و مشاور عمر بود؟ عثمان یا علی؟ در تهاجم یا در جنگ دفاعی به ایران علی مشارکت داشت یا عثمان؟ علی مشارکت داشت یا ابوبکر؟ علی مشارکت داشت یا عمر؟ عمر هرگز پاش به ایران نرسید، ولی پای علی رسید. نمیخوام الان وجدانیات افراد رو به هم بریزم و اعتقادات و باورها و احترامات اونها رو برای بزرگان به هم بریزم. هر کی هر تصوری میکنه مربوط به خودشه. اما اگر پای قضاوت مطرح بشه، ما میبینیم که مبنای کار ما حمله به ایران نیست، مبنای کار ما ایراد گرفتن به افراد برای ایجاد فرقه و دشمنی فرقه ها با هم دیگه است. و الا اگر ما بخوایم بر اساس تاریخ و واقعیات تاریخی حرف بزنیم، کدوم ایرانی شیعه رو شما تا حالا دیدید که علی ابن ابی طالب رو مورد انتقاد قرار بده برای تهاجم به ایران؟ مگه میشه که علی و عمر که همکار و متحد هم بودند، علی در مقام دفاع باشه، عمر در مقام حمله باشه؟ خب اگه حمله کردن به ایران که هر دوشون حمله کردن، هر دوشون مهاجم هستند، و اگر تهاجم جنایت، هر دوشون جنایتکار هستند، آخه از چی میترسید؟ اگر هم نه دفاع کردن که خب هر دوشون دفاع کردن. ولی پاسخ شما رو بدم، غیر از جنگ هایی که در زمان پیامبر انجام شده، به نظر میرسی که سایر جنگ ها جنبه تهاجمی داشته یا در تدافع تعدی شده. من شخصا به عنوان کسی که در تاریخ اسلام خیلی مطالعه کردم، نظر شخصی من این است که در اصل حمله به ایران جنبه دفاعی داشته، ولی در دفاع تعدی شده و جنگ دفاعی تبدیل به جنگ تهاجمی شده. بنابراین از نقطه نظر قرآن حمله کنندگان و تعدی کنندگان در دفاع جنایتکار محسوب میشه. نظر من این، به فرد ما کاری نداریم، برای افراد احترام قائلیم. اما از نظر قواعد قرآنی اگر سوال میکنید، پاسخ شما این است: هر کس مهاجم بوده جنایتکار بود. هر کس مهاجم بوده در هر زمان. این هم شامل عربستان اون روز میشه، هم شامل آمریکای امروز میشه، هم شامل خود ایران میشه، هم شامل کوروش کبیر میشه، هم شامل عمر میشه، هم شامل علی میشه، هم شامل ترامپ میشه، همه کسانی که تجاوز کردند، اگر کردند. حالا اسم سرزمین های مورد تجاوز قرار گرفته رو ما میگذاریم امپراتوری. امپراتوری یعنی چی؟ یعنی کشورهای مختلف رو به زور گرفتید
و جزء حاکمیت فدراتیو خودتون در آوردید. خب این تجاوز دیگه. اما ما در جایی که نشستیم یک سری افرادی هستند خارج از قرآن هستند. قرآن که به شخص ارتباطی پیدا نمی‌کنه، قرآن که بر اساس اعمال و رفتار علی و عمر خلق نشده، نازل نشده، قرآن یک کتابی است مستقل از اینها. ما قرآن رو با علی نمی‌سنجیم، علی رو با قرآن می‌سنجیم. قرآن ترازو است، علی ترازو نیست، عمر ترازو نیست. رفتار اینها نمیتواند کوچکترین دخالتی در اعتقاد ما در قرآن داشته باشد. پاسخ شما رو من نباید بدم. حالا من حیث احترام من پاسخ شما رو میدم. اصلا این برنامه کارش این نیست که در این موارد دخالت بکنه و توجه مردم رو از قرآن بگیره و به مردم اختصاص بده. یعنی بحث‌های فرقه‌ای و بحث‌های تاریخی رو ما در این برنامه‌ها اصلا عادت نداریم که جواب بدیم. حالا آقای برکی پیشنهاد کرده بودند و بالاخره ایشان هم قولی دارند و اینها، نظر ایشان رو من خواستم انجام بدم و فرمایش شما رو هم پاسخ داده باشم. ولی اصلا به ما ارتباطی نداره که اینها دفاع کردن یا حمله کردن، هر کاری کردن، ربطی به قرآن پیدا نمی‌کنه. محمد، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، حسن، حسین، یزید، معاویه، هیچ کدام اینها ترازو نیستند. قرآن ترازوست و ما یکی یکی اینها رو در ترازوی قرآن میگذاریم اگر لازم باشد. یعنی شغل ما اگه ترازو داریست، یکی یکی علی و محمد و حسن و حسین یکی یکی تو ترازو میگذاریم، خوبی ها و بدی هاشون رو با قرآن اندازه میگیریم. اما الان شغل ما اون نیست. من در این برنامه شغلم این نیست که به مردم بگویم که عمر به ایران تجاوز کرد یا دفاع کرد، که آخر سوال برمیگرده به اونجا دیگه. اون وقت نقش علی مطرح میشه، نقش همین حسین و حسن مطرح میشه و خیلی ارزش ها مورد سوال قرار میگیره. موضوعات جالبی است، حتما جالبه، سیاسی است، حتما سیاسی است، حتما مسائلی است که به روز هم بر میخوره، بیننده های ما رو هم صد برابر میکنه. اما این برنامه که در حضور شما تقدیم میشه برنامه است که محدود هست به آموزش های آیات قرآن و گاهگاهی مثال هایی که این آیات قرآن به بیرون پیدا میکنه که ذهن بیننده متوجه واقعیت و معاصر بودن آیات قرآن باشه، یعنی اعتبار معاصر قرآن رو باورمند بشه که این قرآن کتاب قدیمی نیست، این کتاب کتابی است که خدا در اون به عصر سوگند میخوره، و العصر ان الانسان لفی خسر، که این کتاب کتاب معاصر است، کتابی است که برای عصر تو آمده، برای زندگی فعلی تو آمده. پاسخ شما طولانی شد، به موضوعاتی اشاره کردم که نمیخواستم اشاره بکنم و بعد از این هم اشاره نمی کنم. فقط خواستم بگویم که تابو در این برنامه وجود نداره که این بده نباید گفت، اون خطرناکه، این غیر خطرناکه. جمع عرایزی که کردم در یک جمله خلاصه میکنم. تهاجم کردند یا نکردند، به نظر نمیرسد که به قرآن ارتباطی پیدا بکنند. اما اگر هم تهاجم کردند، معاف از مجازات نیستند. به فرمایش آقای برکی هم لبیک گفتیم و امیدوار هستیم که مجموعه این گفتگوها روشنی بخش راه ما برای ورود و اقامت در قرآن باشه و همینطور باورمند به کفایت قرآن باشیم و برای درک قرآن خود رو بی نیاز و مستغنی بدانیم، هم از مولوی، هم از حافظ، هم از سعدی، هم از علی، هم از عمر و هم از محمد.
این جایگاه من در تعلیم قرآنه. امیدوارم که مورد قبول حضرت حق قرار بگیرد. می رویم چند دقیقه به تنفس می پردازیم، باز می گردیم با شما خواهیم.